تفکر کن اگه حتی تصور کردنش سخته، جهانی که هر انسانی تو اون خوشبخت خوشبخته، جهانی که تو اون پول و نژاد و قدرت ارزش نیست، جواب هم صدایی ها پلیس ضد شورش نیست، نه بمب هسته ای داره نه بمب افکن نه خمپاره، دیگه هیچ بچه ای پاشو روی مین جا نمیذاره، همه آزاد آزادن همه بی درد بی دردن، تو روزنامه نمیخونی نهنگا خودکشی کردن، با سلام و درود خدمت هموطنان عزیزم، شهره عاصمی هستم، برنامه از تلویزیون ایران ما رو تقدیم حضورتون میکنم. امروز دوشنبه 9 ماه جولای برابر با 19 تیر ماه هست. خوشحالم که یک بار دیگر در خدمتتون هستم. اجازه بدید که من ترتیب برنامه های امروز و چند روز آینده رو خدمتتون عرض بکنم. و اینکه وقتی شما کار تلویزیونی میکنین و برنامه های تلویزیونی رو توی یک تلویزیون تهیه میکنین، خیلی تجربه های جالبی هم در کنارش میکنین و اون اینکه گاهی وقتی تعداد مهمان ها در یک روز انقدر فشرده است که باید این برنامه ها رو سریع انجام داد تا همه مهمان ها رو بشه در اون زمان محدود توی برنامه جای داد، روزهایی میشه که من باید خودم تنهایی جلوی دوربین باشم، چون اون روز خاص به هر صورت برای مهمانان ما مشکل هست که در برنامه شرکت بکنن. منتها میخوام امروز خودم در خدمت تو خواهم بود، برای یک ساعتی هستم با شما در رابطه با مطالب به نظر خودم جالب و خبرهایی که آوردم با شما در میون بگذارم. منتها اجازه بدید که بگم فردا میدونید طبق معمول سه شنبه ها آقای محمد امینی پژوهشگر تاریخ مهمان برنامه هستند. هفته پیش با هم دیگه صحبت کردیم که فردا رو بگذاریم برای سوریه و مسائل سوریه و رابطش با ایران و اثر به اصطلاح فروپاشی نظام، اگر که آقای بشار اسد به طور کل کنار بره اثرش رو کشور ما چی هست و خیلی مسائل دیگه مربوط به سوریه و ایران. ولی من حالا باید با آقای امینی صحبت کنم، اگر ایشون موافقت کنن علاقمند هستم که یه بخشی رو هم بگذاریم برای به اصطلاح 18 تیر ماه که دو تا اتفاق اساسی در سالگرد 18 تیر افتاد، یکی مسئله خیزش دانشجویی بود در 18 تیر 1378 که 4 در اون جریان کشته شدن، عده زیادی رو زخمی کردن و بازداشت کردن و خیلی مسائل دیگری که میدانید که من یه مطلبی همینجا آوردم خیلی کوتاه در اون رابطه با شما در میون بگذارم. ولی علاقمندم با آقای امینی در این مورد صحبت بکنم که به اصطلاح اثری که این اتفاق در داخل کشورمون، این خیزش، این حرکت گذاشت روی جریانات سیاسی داخل کشور چی بود و چرا حمایت نشد این جنبش، و همچنین در تاریخ 18 تیر، امیدوارم تاریخ رو درست گفته باشم، در تاریخ 18 تیر کودتای نوژه هم اتفاق افتاد. در اون رابطه هم علاقمند هستم با آقای امینی فردا یک صحبتی داشته باشم. اما روز چهارشنبه من با دکتر محیط صحبت کردم و از ایشون خواهش کردم که اگر میشه یک موضوعی رو با ایشون برای گفتگو در میون گذاشتم. ایشون هم خیلی با استقبال پذیرفتن که چهارشنبه مهمان برنامه دکتر محیط هستن. ازشون خواهش کردم که اگر میشه در مورد قدرت آمریکا به اصطلاح روسیه سابق و شوروی حال و اسرائیل
در تاریخ این 33 ساله‌ای که به اصطلاح از تاریخ انقلاب میگذره، قبل از اون و در حال حاضر نقششون، قدرتشون در خاورمیانه چقدر رشد کرده، ضعیف شده و راجع به این مسئله به طور کل با ایشون بتونم گفتگویی داشته باشم که ایشون با لطف قبول کردن. چهارشنبه مهمان روی خط در بخش اول دکتر محیط هستن، بخش دومم که خاطرات تیمسار آریانپور رو، بخش 25مش رو پی میگیریم و میدونید که هر ماه ماهی یک بار دکتر یونس پارسابناب روی خط تلویزیون تشریف دارن که هفته پیش با ایشون گفتگو کردم و روز پنج شنبه هم گفتگویی با آقای شاکری خواهم داشت که متاسفانه از یک ماه خیلی بیشتر گذشته و من سعی میکنم این مهمانهایی که ماهانه میان تاریخش رو مشخص بکنم که به درازا نکشه. خب اینها مهمانهای این هفته تلویزیون هستن، منتها اجازه بدید که قبل از این که به مسائل مهم و سیاسی و تاریخ 18 تیر و مطلبی که خانم قاضی نوشتن بپردازم، بذارید در مورد آب و هوای منطقه خدمتون عرض کنم که متاسفانه گرمای بیش از حدی که امروز، البته هوای کمی تغییر کرده، ولی در ارتباط با آب و هوایی که در این منطقه، در منطقه واشنگتن بزرگ و خیلی مناطق آمریکا بی سابقه بوده و درجه حرارت بالای 100 درجه رفته، من شنیده بودم که چند نفری کشته شدن به خاطر جانشون رو از دست دادن به خاطر گرمای هوا، ولی وقتی امروز توی خبرها این تعداد رو دیدم برای خودم بسیار بی سابقه بود. 42 نفر در اثر گرمای شدید هوا در 12 ایالت آمریکا جان خودشون رو از دست دادن که من اولین فکری که به ذهنم اومد فکرم این کسانی هستن که بی خانمان هستن، توی خیابونا هستن، دسترسی به آب و هوای خنک و اینها نداشتن، کشته شدن. ولی متوجه شدم که متاسفانه حالا فرق نمیکنه هر کدوم باشن، جان انسانی است که از دست رفته. گویا اینها سالمندانی بودن، عده زیادیشون که در خانه هاشون به خاطر قطع شدن برق، هوا بسیار گرم بوده و اینها بدنشون نتونسته توان بیاره و جان خودشون رو از دست دادن که تعداد کشته شدگان به 42 نفر رسیدن که واقعا برای آمریکا فکر میکنم که تعداد بسیار بالایی هست. حالا در کشورهای دیگه ممکنه بگید این امکانات نیست یا نظر اقتصادی نمیتونن، ولی خب برای آمریکا واقعا خیلی تعجب برانگیز هست. البته میدونم که تا همین چند روز پیشم تعداد زیادی برق نداشتن که امیدواری هستش که برق همه مناطق وصل بشه، ولی خب به حساب جان عده‌ای تموم شده متاسفانه. و دیگر این که بله، اجازه بدید که این خبر که در رادیو فردا اون رو گرفتم، واقعا آدم تعجب میکنه از جمهوری اسلامی که حکم ممنوع الخروج بودن آقای احمد صدر حاج سید جوادی در سن 95 سالگی به در خونشون آمده، ابلاغ شده بهشون، که در این رابطه آقای امیر مصدق کاتوزیان یه گفتگوی خیلی کوتاهی با ایشون انجام دادن و جالبه که بدونید که ایشون وکیل آقای خامنه‌ای هم بودن در زمانی که در زمان شاه ایشون در زندان بود. احمد صدر حاج سید جوادی وکیل آیت الله خامنه‌ای در دوران شاه هم بودن. حالا جالب اینجاست که در داوره، یعنی عشق واقعا به چشم آدم میاره که همچین آدمی با سن و سال ایشون میگه من از این اتاق میخوام برم اون اتاق، کسی رو ندارم، خودم نمیتونم حرکت کنم، باید پشتم رو بگیرن که من نیفتم. بعد ایشون چه مسافرتی میخواد بره؟ کجا میخواد بره؟ بعد باشون گفتگو کردن، گفتن که قبل از انقلاب چند تا سفر داشتن ولی بعد از انقلاب هیچ سفری نداشتن. و دردآور اونجاست که میگن که هیچ جوونی هم
جوون که نه، کسان دیگه هم همینطور جرأت نمیکنه که به خونه ایشون بره و ازشون دیدار بکنه، به خاطر اینکه یا میگیرنشون یا زندان میکنن یا حکمی براشون میذارن، به عنوانی که رفتن از یک مرد مسنی. حالا این دیدار اصلا میتونه احوالپرسی باشه، این دیدار میشه کمک به زندگی روزمره این فرد باشه، و این فشارها باعث میشه که کسی هم به دیدار ایشون نره. من فقط اجازه بدید که همین قسمت آخر رو براتون بخونم. ایشون میگن که میپرسن آقای حاج، آقای صدر حاج سید جوادی، پیگیری کردید از این دادسرا که بپرسید چرا ممنوع الخروج شدی؟ بله، اینجا میگن که من نه خودم میتونم حرکت بکنم، نه کسی هستش که دنبال کارهای من بره، ولی میخوام این مطلبی رو که در حقیقت ایشون حتی نمیتونن کسی دیداری از ایشون بکنه اون رو براتون پیدا بکنم بخونم. بله، حالا اون رو اگر پیدا کردم نمیخوام شما رو جلوی دوربین معطل بگذارم، اون چند کلمه رو براتون خواهم خون که کسی هم حتی اجازه رفتن دیدار ایشون رو نداره. واقعا زجرآوره، کسی که 95 سال عمر داره و اینها واقعا میبینید این نشانه این هست که آدم میفهمه این نظام چقدر ضعیف و ذلیل شده که از هر شخص و از هر کس و از هر دیداری وحشت داره. خانم فرشته قاضی یه مطلبی گذاشتن در مورد 18 تیر، مطلب بسیار جالبیه، من به یه بخش اولش میپردازم. ایشون میگن که 13 سال پس از حمله به کوی دانشگاه تهران و تبریز شکایات قربانیان بی نتیجه مختومه شد. میگن با گذشت 13 سال از حمله نیروهای نظامی و لباس شخصی به کوی دانشگاه تهران و همچنین دانشگاه تبریز به شکایات خانواده های قربانیان این واقعه رسیدگی نشده و پرونده های آنها بی سرانجام بایگانی شده است. میدونید که 4 دانشجو در تاریخ 18 تیر 1378 4 دانشجو جان خودشون را از دست دادن، لباس شخصی ها و حزب‌اللهی ها اونجا ریختن. چه کاری کردن؟ یعنی وقتی که ویدیوهای کوتاهی بیرون آمد، تصاویری بیرون آمد، دیدیم که چجور اونجا رو تبدیل به مخروبه کردن و جای درد و زجر اینه که کسی رو که دستگیر کردن به این عنوان بود که یه ریشتراش از کوی دانشگاه دزدیده، نه اینکه این همه کشتار شده، نه اینکه این همه زخمی شدن، نه اینکه یک همچین حمله وحشیانه صورت گرفته. بعد خانم قاضی میگن که مسئله‌ای که زیاد بهش پرداخته نشد و در سکوت ماند و خیلی کم خبر آمد و اون به پاخواستن و به اصطلاح بلند شدن دانشجویان دانشگاه تبریز بود که بعد از این حمله انجام شد. میگن دانشجویان دانشگاه تبریز 2 روز بعد از حمله نیروهای نظامی و انصار حزب الله به کوی دانشگاه تهران به اعتراض برخاستن و 20 تیر 78 دانشگاه تبریز از طرف نیروهای بسیجی و نظامی مورد حمله قرار گرفت. منابع دانشجویی از این حمله به عنوان فاجعه یاد کردند، اما قضایای تبریز بعد رسانه‌ای نیافت. شاید از این رو بود که رئیس وقت دانشگاه تبریز 20 تیر را روز مظلومیت دانشگاه و دانشگاهیان اعلام کرد. در حمله به دانشگاه تبریز دانشجویان معترض هدف تیراندازی ها قرار گرفتن و زخمی شدند. زخمی ها از روی تخت بیمارستان بازداشت و روانه بازداشتگاه اطلاعات تبریز شدند. برادر محمد حسین فرهنگی فرمانده بسیج این شهر هم که از مهاجمان به دانشگاه بود بر اثر اصابت گلوله کشته شد. اون 4 نفری که روحشون شاد باشه در کوی دانشگاه کشته شدن، عزت ابراهیم نژاد، سعید زینالی، فرشته علیزاده و تارا حامی فر بودن، 4 قربانی حمله به کوی دانشگاه. و متاسفانه میبینید که البته هر سال یک حرکتی، یک سالگشتی، یک برنامه‌ای در این رابطه انجام میشد، ولی به خاطر
سرکوب‌های شدید رژیم، این نوع فعالیت‌ها دیگه خیلی کمرنگ و کمرنگ‌تر شده و خیلی‌ها میگن این به اون معنا نیست که این جنبش دانشجویی، جنبش زنان و جنبش سبز به طور کل از بین رفته. میگن که فروکش کرده، هنوز مخالفت ها هست، هنوز مطالبات وجود داره، نارضایتی ها بیشتر شده، ولیکن به خاطر سرکوب فعلا مردم سکوت کردن. ایشون در مطلبشون از شخص دیگری که نام بردن میگن اکبر محمدی هم دیگر قربانی کوی دانشگاه و از بازداشت شدگان حرکت جریانات کوی دانشگاه بود که در زندان جان باخت. ایشون به اسامی و اشخاص دیگر هم پرداختن. اگر خواستید که مطلب ایشون رو به طور کامل بخونید میتونید به سایت روز آنلاین مراجعه بفرمایید. خب اجازه بدید که من راجع به اعتصابات کارگری هم با شما صحبت بکنم، بعد یک مطلب جالبی براتون آوردم از تحریم‌ها تحت عنوان تحریم و دموکراسی که اسماعیل جلیلوند اون رو در سایت رادیو زمانه نوشته. بد نیست که من یه بخشهایی از این مطلب رو با شما در میون بذارم و اینکه این تحریم‌ها چقدر کارساز بودن و نظرات متفاوتی که البته اون نظرات رو ایشون در نوشتش رو مطرح نکردن، من خودم علاقه مندم راجع به اونها با شما صحبت کنم، ولی به نظر میاد که نارضایتی های کارگری هم بسیار زیاد شده و اعتراض ها ادامه داره و اون ادامه اعتراضات کارگری هستش، اعتصاب 700 کارگر پیمانی سیمان سپاهان در ادامه اعتراضات کارگری در ایران که در ماه‌های اخیر شدت بیشتری گرفته است. نابرابری حقوق کارگران رسمی و پیمانی، بیش از 700 نفر از کارگران پیمانی سیمان سپاهان را برای چندمین بار متوالی ظرف یک سال گذشته به اعتصاب واداشت و در همین نوشته آمده که روز پنجشنبه گذشته هم نیز تمامی کارگران قراردادی و پیمانی کارخانه ایرانیت تهران، قدیمی ترین کارخانه تولید ایرانیت در ایران و خاورمیانه، از کار اخراج شدند. در هر صورت هم به خاطر شرایط اقتصادی هم به خاطر مسائل و مشکلات کارگران الان این اعتراضات در داخل کشور بیشتر و بیشتر شده. خب من یادم نرفته که جوابی بدم به بانوی عزیزی که از من خواسته بودن ترانه های سنتی، ترانه های مطابق میل نسل میانه و نه خیلی جوان رو هم در این تلویزیون بگذارم. چشم، من در حال چی میگن درست کردن اون سافتوری هستم که موزیکا رو میتونم توی سایت بیارم، امیدوارم که همین امشب یا فردا بتونم چند تایی پیاده بکنم. ولی یه ترانه خیلی جالب براتون دارم که خیلی وقت پیش گذاشتم، بسیار جالبه و چقدر مردم ما در سطح اینترنت، سایت فیسبوک این ترانه رو یعنی با همدیگه به شرکت گذاشتن، به اشتراک گذاشتن و خیلی خیلی ترانه زیبایی هست. منم تو تلویزیونی رو پخش کردم، اجازه بدید اون رو بگذارم در جواب به خواسته هموطن عزیزم تا در آینده از این نوع ترانه ها بیشتر بگذارم. دارم امیدی، دارم امیدی در آسمانت، دیده هم ابر سپیدی ای ابر دلکش، ای اسب سرکش، نسیم یارت می نشیند تک سفار،
با سلام مجدد، شهره آسمی هستم. برنامه ای از تلویزیون ایران ما رو مشاهده می فرمایید. اجازه بدید همونطور که قول دادم به این مطلب بپردازم تحت عنوان تحریم و دموکراسی که آقای اسماعیل جلیلوند در سایت رادیو زمانه نوشتن. من فکر میکنم ما ایرانی ها، نه تنها ما ایرانی ها، بلکه خب بعضی از ملت ها هم به خاطر اینکه تحت نظام های استبدادی زندگی کردن، زود میخوان از شر این نظام ها آزاد بشن و به یک فضای آزاد و باز سیاسی و یک زندگی راحت دست پیدا کنن. از این نظر میخوان مشکلات زود حل بشه و طاقت اینکه آرام آرام و یواش یواش انجام بشه رو ندارن. خب البته بعضی وقتا هم یواش یواش و آرام آرام هم این تغییرات انجام پذیر نیست یا به بن‌بست میخوره و آدمها رو عصبی میکنه. عده زیادی باور دارن در این مدت که در مورد تحریم ها، من هم مهمان های متفاوتی داشتم، هم مطالب زیادی خودم خوندم، دو تا نظر هستش که اون کسانی که میگن که این تحریم ها بدجور روی دولت و حکومت فشار بسیار زیاد گذاشته، ناراضی های بسیار زیادی رو به وجود آورده و اگر که مردم به اون نقطه به اصطلاح اوج برسن که از گرسنگی، بی‌غذایی یا مشکلات اقتصادی به اصطلاح تأمین غذای روزمرهشون با مشکل در رو باشن، امکان داره اینها به جنبش های دیگری که مطالبات دیگری دارن بپیوندن و بتونن یک جنبش بزرگی رو ایجاد بکنن و امید هستش که اون جنبش بزرگ بتونه نظام رو پایین بیاره. ولی در این حال کسان دیگری هم هستن، کم هم نیستن، که میگن که فضاهای تنش و تحریم و مشکلات اقتصادی اون فضای دموکراسی خواهی، اون فضای باز، اون فضای قوی شدن جامعه مدنی که لازمه هر دموکراسی هست رو از بین میبره و این فضای سالمی برای تغییر نیست. آقای جلیلوند هم در نوشته امروزشون که من خوندم به همین اعتقاد دارن و میگن این فضای مناسبی برای داخل کشور نیست. به همین بهانه نظام سرکوب‌های بیشتری خواهد کرد، فضا رو بسته‌تر خواهد کرد و وضع معیشت مردم باعث ناامیدی و خیلی مشکلات دیگری میشه که در عراق هم میدونید که وقتی تحریم‌ها اونقدر طولانی بود چقدر روی کودکان، خازنها اثر گذاشت. خلاصه ایشون فضا رو فضای مناسب برای این تحریم ها نمیدونن. جزونه بخش، البته ایشون میگن که یه نظری دارن، چون مطلب کمی طولانیه من دیگه به اون بخشش نمی پردازم. شایدم یک پاراگراف، یک چند جمله رو خوندم از اون بخش. ایشون میگن به هر صورت غرب هم اهدافی داره برای منافع خودش تو کشورهای دیگه، داره یک تغییراتی رو ایجاد میکنه و این کشورها میخوان که شرایط اونطوری بشه که به نفع خودشون و آینده غرب باشه و این تغییرات رو میخوان انجام بشن و ایران از نظر موقعیت، از نظر منابعی که داره، یکی از اون کشورهای بسیار مهم هست. اینجا میگن که از قدرت‌های جدید اقتصادی و سیاسی در ساختار نسبتاً بسته سیاست بین‌المللی استقبال گرمی به عمل نمی‌آید، چرا که این قدرت‌های کوچک توازن سیاسی نظام بین‌الملل را با بحران مواجه می‌کنند. در مقابل قدرت‌های بزرگ می‌کوشند از طریق ایجاد اتحاد، ائتلاف‌های متعدد سیاسی و اقتصادی و برقراری توازن قدرت در میان بازیگران کوچک منطقه‌ای ضمن حفظ متحدان قابل اعتماد برای اهداف دراز مدت خود نیز
برنامه ریزی کنند. اما به همان میزان که مسئله نفوذ در کشورهای کوچک برای قدرت‌های جهانی حائز اهمیت است، برای قدرت‌های منطقه‌ای بازدارندگی از حملات نظامی و اقتصادی قدرت‌های بزرگ لازم و ضروری به نظر می‌رسد. ایران راه اتصال منطقه خلیج فارس به آسیای میانه و قفقاز است. از کوتاه‌ترین و به صرفه ترین راه های جغرافیایی ترانزیت کالا بوده و بازار مصرف اقتصادی بزرگی دارد. افکار عمومی آن نیز بسیار بیش از سایر کشورهای منطقه به غرب تمایل دارد. از سوی دیگر ایران از غنی ترین کشورهای جهان به لحاظ منابع طبیعی به شمار می رود و ایدئولوژی مسلط شیعی مزیت نسبی آن برای اثرگذاری بر کشورها و جنبش های کوچکتر شیعی مذهب منطقه است که تمایل کمتری به قدرت های سنی مذهب مانند عربستان دارند. در این میان قدرت‌های درگیر در عرصه جهانی که در حال حاضر چین، روسیه از یک سو و آمریکا و اتحادیه اروپا در سوی دیگرند، می‌کوشند ضمن جلوگیری از گسترش دایره نفوذ ایران، این کشور را به حوزه نفوذ سیاسی خود تبدیل کنند. حوزه نفوذی که در حال حاضر به دلایل متعدد تاریخی و سیاسی بیش از غرب در اختیار چین و روسیه است. ایشون یه مقداری از اهداف کشورهای دیگه و برنامه ریزی‌ها و منافعشون میگن و بعد میپردازن به مسائل تحریم و در ضمن اینجا در مورد جنگ هم صحبت میکنن که اثر اون رو میگن که چقدر میتونه مخرب در مورد ایران باشه. ایشون میگن در صورت وقوع جنگ احتمالی که میتواند تمام منطقه را در بر گیرد، حضور اپوزیسیون و مخالفان در جامعه فاقد معنا و مفهوم خواهد بود و استقلال سیاسی و اقتصادی ایران که تنها دستاورد انقلاب و جنگ برای کشور است با خطر مواجه خواهد شد. علاوه بر این روشن نیست که جنگ تا چه زمانی به طول خواهد انجامید و برقراری ثبات سیاسی در کشور تا چه زمانی به محاق خواهد رفت. تحریم های شدید اقتصادی، چه این تحریم ها به هر شیوهی منجر به تغییر حکومت شود و چه با دریافت امتیازاتی از حکومت به آن خاتمه داده شود، صرفاً به تعویق توسعه سیاسی و اجتماعی در ایران منجر خواهد شد. ایشون کلن مخالف این تحریم ها هستند و میگن حاکمان ایران نیز میکوشند ضمن حفظ نظام و انسجام داخلی کشور با هر ابزار مشروع و نامشروع حوزه نفوذ قدرت خود را در منطقه گسترش دهد. در این راستا اثرگذاری بر حزب الله لبنان، حکومت‌های سوریه، عراق، افغانستان، جنبش‌های جهادی ضد اسرائیلی از مهمترین اهداف منطقه‌ای جمهوری اسلامی هستند. از سوی دیگر جمهوری اسلامی می‌کوشد در حوزه فرامنطقه‌ای نیز به میزان توانش حضور داشته باشد. تلاش برای عضویت در پیمان همکاری‌های شانگهای، حضور اقتصادی در کشورهای آمریکای جنوبی و کوشش برای برقراری ارتباط با حکومت اسلامگرای مصر از نمونه این فعالیت ها هستند. حالا ایشون به بله مثلا در اینجا میگن که وابستگی شدید بودجه عمومی و عمرانی جمهوری اسلامی به صادرات نفت در کنار مسائل بحران مشروعیت از پاشنه های آشیل اصلی حکومت به شمار میروند و میگن از نتایج منفی اجتماعی محتمل برای تحریم ها که در ارتباط مستقیم با مسئله دموکراسی خواهی در ایران هستند، میتوان به درگیر شدن طبقه متوسط در نیازهای اقتصادی و کاسته شدن از توان حرکت سیاسی آن اشاره کرد. یعنی میگن طبقه متوسط وقتی که اون توان اقتصادیش رو از دست بده، دیگه اون حالت اعتراضیش رو هم، اون توان سیاسیش رو هم
از دست میده، درگیر در آوردن نان روزانه میشه. علاوه بر این، آثار اقتصادی تحریم ها تهیدستان جامعه را در وضعیت خط قرمز قرار داده و بر میزان وقوع جرم ها و ناهنجاری های اجتماعی می افزاید. همین مسئله مسائل اخلاقی، این کشتن ها، این دزدی ها، این تجاوز ها، میگن وقتی که الان تو آمریکا هم همینطور بود، وقتی شرایط اقتصادی بد میشه جنایت و کشتار و دزدی و اینها بیشتر میشه و طبعا تو کشور ما هم این اتفاق خواهد افتاد و باعث خروج گسترده نخبگان از کشور میشود. یعنی اون کسایی که نیاز بهشون هست در داخل کشور به خاطر این شرایط اینا کشور رو ترک میکنن و سوی دیگر دست حکومت برای سرکوب معترضان و فعالین سیاسی در چنین شرایطی بیش از گذشته باز خواهد بود و نتیجه مستقیم این مسئله ضعیفتر شدن احتمال شکلگیری اپوزیسیون کارآمد و بحث جامعه مدنی در ایران است. به هر صورت ایشون با این مسئله تحریم، با اینکه شرایط رو تنگتر کرده برای ایران، این رو راهگشا نمیدونن و باور دارن که جمهوری اسلامی از هر راهی که شده خودش رو به هر صورت یا سر پا نگم داره یا توافقهایی میشه. این به مردم، به جامعه، اون بخش مثل طبقه متوسط ضربه زیادی میزنه که اینها بیشتر در ایران در این جنبش اخیر و در تظاهرات دیگه حضور داشتن و ایشون باور دارن که نقش اونها رو کم رنگ تر میکنه. خب، نشریه های چلچراغ و ایران جمعه هم مجرم شناخته شدن. میدونین که این فضا در داخل ایران تنگتر و تنگتر میشه و دادگاه مطبوعات ایران مدیران مسئول دو نشریه چلچراغ و ایران جمعه را محاکمه و مجرم اعلام کرد. به گزارش خبرگزاری مهر، در جلسه رسیدگی به کیفرخواست های مطرح شده علیه مدیران مسئول دو نشریه چلچراغ و ایران جمعه که روز گذشته یک شنبه 18 تیر ماه برگزار شد، آنها مجرم شناخته شدند. اعضای هیئت منصفه مطبوعات استان تهران با اکثریت آرا، غلام حسین اسلامی فر مدیر مسئول نشریه ایران جمعه را به دلیل توهین و اهانت به اقوام کشور و تشویش اذهان عمومی با نشر مطالب خلاف واقع مجرم تشخیص دادند و نیز وی را مستحق تخفیف ندانستند. همچنین اعضای هیئت منصفه مطبوعات استان تهران به اتفاق آرا مدیر مسئول نشریه چلچلاغ را به دلیل استفاده ابزاری از تصاویر زنان مجرم شناختند. هفته نامه چلچراغ که از سال 1381 با محتوای فرهنگی، هنری، اجتماعی، سینمایی و طنز به مدیر مسئولی فریدون عموزاده خلیلی آغاز به کار کرد، در بین جوانها بسیار گل کرد و چلچراغ که از نشریات مورد علاقه جوانان ایرانی و از پشتیبانان اصلاح طلبان به ویژه محمد خاتمی رئیس جمهور پیشین ایران بوده است. در هر صورت هر دوی اینها، و اینجا در این خبر که من از رادیو زمان برداشتم آمده که چلچراغ رو قبلا به دلیل دیگری هم بازداشت به صلاح توقیف کرده بودن و نشرش رو جلوش رو گرفته بودن، ولی بعد مجددن شروع به کار کرد. بله، خب، و در یک خبر دیگه که این رو براتون، این خبر رو هم براتون از سایت رادیو زمانه گرفتم، گویا کتاب جدیدی به چاپ رسیده به قلم دو روزنامه‌نگار آمریکایی و اسرائیلی که اینها ادعا میکنن سازمان جاسوسی اسرائیل به منظور خرابکاری در برنامه هسته‌ای ایران تروریست هایی را روانه این کشور کرده است. قبل از اینکه به یه بخشای دیگری از این مطلب بپردازم، ازتون دعوت میکنم به این ترانه زیبا که خیلی پسندیده بودید و بعضی هاتون از من پرسیده بودید که
این خانم سیمین که در این ترانه میخونن همون خانم سیمین قانم هستن؟ نخه، من فامیل این سیمین خانم رو نمیدونم، ولی ایشون سیمین قانم نیستن. به این ترانه زیبا توجه بفرمایید، آهنگ از مسعود امینی هستش. میبخشید سریع خودم رو تصحیح بکنم، شعر از مسعود امینی هست و این ترانه قدیمی هست که قبلا خونده شده بوده با تنظیم جدید. Keep on your way.
شهره آسمی هستم، برنامه از تلویزیون ایران ما رو نگاه میکنید. همونطور که قبل از این که دعوتتون بکنم به این ویدیو توجه بکنید خدمتتون گفتم، کتابی اخیراً دو تا روزنامه نگار، یکی آمریکایی یکی اسرائیلی، نوشته تحت عنوان پشت پرده ترور دانشمندان ایرانی جاسوسان اسرائیلی هستند، که این دو روزنامه نگار باور دارن که این قتل‌ها توجه که این کشتار توجه توسط اسرائیل انجام شده برای اینکه بتونه برنامه غنی‌سازی اورانیوم رو که به زعم اینها برای بمب اتم بوده متوقف بکنه. و در همین کتاب آمده که این کشتار باعث شده که تا اندازه جلو این کار گرفته بشه، برای اینکه دانشمندان دیگری هم 4 تا از دانشمندان مهم رو کشتن و میگن دانشمندان دیگه به خاطر اینکه مبادا مورد ترور قرار بگیرن به این برنامه نمیپیوندن. این صحبت‌هایی است که در این کتاب شده. میگن این اقدامات بخشی از عملیات منظمی است که در داخل ایران با هدف بازداشتن این کشور از تولید سلاح‌های هسته‌ای و به دنبال تهدید محمود احمدی نژاد رئیس جمهور ایران مبنی بر محور اسرائیل از نقشه جهان صورت محو شدن اسرائیل از نقشه جهان صورت می‌گیرد. به هر صورت تو این کتاب آمده که ممکنه در مواردی آنها شاید از کمک و تدارکات مخالفین، یعنی مخالفین حکومت ایران استفاده بکنن، امکان داره از مخالفان حکومت ایران استفاده کنن، اما کار را خودشان انجام میدهن. آنها به هیچ کس دیگری برای این انجام این کار اعتماد ندارن. و تو همین کتاب هم آمده که مخصوصا از لحاظ تیراندازی که دقیق به هدف بخوره و این بستلاح بمب هایی رو که وصل میکنن میچسبونن، اینهایی که به ماشین میچسبونن و منفجر میشه، از کارهای افراد خودشون هست و میگن این کارها رو توسط عوامل خودشون انجام گرفته. در بخش اول برنامه خدمتون عرض کردم که آقای حاج سید جوادی، آقای صدر حاج سید جوادی در سن 95 سالگی در ایران ممنوع الخروج شدن و ایشون خودشون میگن که حتی از این اتاق به اون اتاق نمیتونن اصلا حرکت بکنن، یعنی حتی بلند شدن و نشستنشون باید همراه با کمک باشه. و در اونجا گفتم که حتی کسانی هم به دیدار ایشون نمیرن، هر کس که به دیدارشون میره دستگیر میکنن. اون چند خط رو که میخواستم پیدا کنم براتون بخونم پیدا کردم. میگن ازشون میپرسن که آقای صدر حاج سید جوادی برای این حکم ممنوع الخروج بودن، میگن که کسی شما دنبالش رو رفتین که ببینین چرا یه همچه اتفاقی افتاده؟ میگن من کسی به آن صورت واقعا ندارم که برود دنبال کاری، نه کسی کمکی به بنده میکند. از این جوانانی هم که حتی بر فرض هم که مخالفتی با دستگاه داشته باشند به هیچ وجه با ما سر و کاری ندارند، نمی آیند اینجا و نمی روند، به دلیل اینکه آمد و رفتشان هم مورد بازخواست دستگاه واقع شده. یعنی حتی از واقعا چی میگن خجالت داره که کسانی که برن دیدن یک آدم 95 ساله که بخوان کمکی بهش بکنن اونها رو هم بازداشت میکنن. بذاریم به دو تا خبر خارج از ایران بپردازم که به نظرم مهمه. یکی در عربستان سعودی به یک روحانی شیعه تیراندازی شده و خود نظامیان اونجا میگن که یه حالت درگیری بوده، یعنی اونها هم تیراندازی کردن ما هم تیراندازی کردیم، ولی به هر صورت شرایط بسیار بدی رو در اونجا، نارامی های زیادی رو به وجود آورده. گزارش ها از عربستان سعودی حاکی است که در پی تیراندازی پلیس به یک روحانی برجسته شیعه و زخمی کردن و بازداشت او، شهر شیعه نشین عوامیه صحنه تظاهراتی شد که به تیراندازی پلیس به تظاهر کنندگان و کشته شدن 2 تن از معترضان و زخمی شدن 4 تن از آنان انجامید. وزارت کشور عربستان سعودی که شیخ نمرالنمر را به فتنه انگیزی متهم کرده در اطلاعیه‌ای اعلام کرده که پلیس دیشب یک شنبه شب قصد بازداشت او را داشته که با تیراندازی از جانب او و همراهانش مواجه می شود و در پی تبادل آتش میان طرفین ران پای شیخ هدف
گلوله قرار می گیرد و پلیس موفق به بازداشت او می شود. به گفته برادر این شیخ، او از دو ماه پیش به دلیل سخنرانی های انتقادیش از حکومت تحت تعقیب بوده و دیشب هنگامی که از بیرون شهر به منزل شخصیش در عوامیه باز می گشته به نیروهای پلیس برخورده است. و دیگر اینکه اپوزیسیون سوریه حضور ایران در طرح صلح را نپذیرفت. یکی از گروه‌های اصلی اپوزیسیون سوریه گفته‌های کوفی انان را که خواستار ایفای نقش ایران در طرح صلح سوریه شده بود رد کرد. به گزارش نشریه بلومبرگ، شورای ملی سوریه امروز 9 جولای با انتشار اطلاعیه‌ای در صفحه فیسبوک خود نوشت ایران نمیتواند بخشی از راه حل باشد مگر آنکه مواضع خود را به طور اساسی تغییر دهد. در این بیانیه همچنین حکومت ایران به عنوان همدست بشار اسد، رئیس جمهور سوریه در کشتار مردم این کشور معرفی شده است. و دیگر یک خبر براتون دارم از توقف غنی‌سازی 20%. خانم شیرین کریمی مطلب رو در سایت روز آنلاین نوشتن و نوشتن که 4 روز پس از پایان مذاکرات فنی پیرامون برنامه اتمی جمهوری اسلامی در پایتخت ترکیه، یک نماینده مجلس گفته است تهران به طور مشروط حاضر است غنی‌سازی 20% اورانیوم رو متوقف کند. همزمان خبرگزاری فارس متن کامل بسته پیشنهادی نماینده آیت الله خامنه‌ای در مذاکرات هسته‌ای مسکو رو منتشر کرد که برخلاف تبلیغات جمهوری اسلامی با توقف غنی‌سازی 20% و بسته شدن سایت فردو تاکید دارد. غرب باید برای توقف غنی‌سازی مدت زمان خاصی مشخص کند. این رو یکی از نمایندگان اصولگرای مجلس نهم گفت. من اگه اشتباه نکنم خودم این نوشته این نماینده رو خوندم، میگفتن 2 سال، میگفتن ایران متوقف میکنه غنی‌سازی اورانیوم در حد 20%، ولی برای 2 سال، یعنی زمان 2 سالی میده. و اینکه اینجا میگن که قبول شده که منطقه سایت فردو رو هم ببندن. به هر صورت محمد حسن آسفری، امیدوارم اسمشون رو درست بگم، یا آسفری، محمد حسن آسفری در مصاحبه‌ای با سایت خانه ملت از غرب خواسته است تا زمان مشخصی برای توقف غنی‌سازی 20% اورانیوم ارائه دهد. وی میگوید به طور مثال اعلام کند که ایران برای 2 سال غنی‌سازی 20% رو متوقف کند که در این مدت غرب مکلف به تامین نیازمندی های ایران خواهد بود. اما اینکه توقف غنی‌سازی به صورت دائمی باشد به هیچ وجه پذیرفتنی نیست. به هر صورت این مذاکراتی که ایران داره با غرب میکنه که تا الان به نتیجه نرسیده و تحلیلگران هم راستش وقتی مطالبشون رو میخونید زیاد امیدی اصلاً به اصطلاح رضایت ایران ندارن، ولی خب در این مطلب آمده که ایران موافقت کرده که 20% غنی‌سازی رو متوقف بکنه. حالا تا چه اندازه در آینده این مسئله سر جای خودش بمونه جای بحث و گفتگو داره. و اجازه بدید اینجا بپردازم به اینکه آقای رفسنجانی خاطرات خودش رو از مسائل مهم روی سایتش، روی دفترش ایشون می نویسه روزانه و فرزندان و کسانی هستن که اینها رو به طور مرتب روی سایتشون منتشر میکنن. ولی موضوع جالبی که ایشون گفتن اینه که مسائل بسیار مهمی هست که اونها رو روی تقویم روزانه نمی نویسن. اونهایی که فکر میکنن به امنیت کشور لطمه ای بزنه اونها رو در جای دیگری، در تقویم دیگری، در جای دیگری می نویسن که زمان مناسبش اونها چاپ بشه. و اگه یادتونم باشه چند مورد بود که چندی پیش این نوشته ها بیرون آمد و این بودش که یه موضوعش این بود که آقای رفسنجانی گفتن که در زمان حیات آقای خمینی گفته بودن که یک مشکلاتی هست که شما باید توی زمان خودتون حل بکنید و یکی از اونها رابطه ایران و آمریکا بود که هیچ‌وقت انجام نشد. ولی در نوشته که امروز براتون آوردم نوشته شده که قبل از اینکه آقای
خمینی، ببخشید خمینی، اسم اولم به نظرم گفتم خامنه‌ای، باید خمینی میگفتم، آقای خمینی. یه مسئله دیگری که خود آقای خمینی قبل از اینکه فوت بکنه، اون زمانی بود که حالشون هم خیلی بد بود، این بودش که تغییراتی در قانون اساسی دادن که طبق اون قوانین قبلی آقای خامنه‌ای نمیتونست رهبر کشور بشه، ولی بعد از اون تغییرات به وساطت آقای رفسنجانی که تو این جریان خیلی سعی کردن و کمک کردن، ایشون جانشین آقای خمینی شدن. به هر صورت میدونید که چندی پیش سایت آقای رفسنجانی رو هم بسته بودن، برای اینکه خواسته بودن که از ایشون اون آخرین خطبه نماز جمعه که درخواست کرده بودن که زندانیان رو آزاد بکنن و به نارضایتی مردم رسیدگی بشه و اینها، به خاطر اون سایت رو بسته بودن و گفته بودن که تا اون بخش از روی سایت برداشته نشه سایت بسته میمونه، ولی الان دسترسی به سایت امکان داره. این مشکل به اصطلاح دیگه رفع به اصطلاح بستن سایت شده و هنوز هم اون مطلب، اون آخرین خطبه روز جمعه اونجا هست و اون هم روی سایت برداشته نشده. خب یه مطلبی آقای جمشید برزگر نوشتن، ایشون تحلیلگر امور ایران هستند، در بی بی سی راجبه قانون اساسی ایران و مقایسه کردن که دو نفر با دو تا طرز تفکر کاملا متفاوت مثل آقای احمدی نژاد و مثل آقای خاتمی که اینها با دو طرز تفکر مختلف با قانون اساسی ها مشکل پیدا کردن و این مشکلات قانون اساسی هست که ایشون میگن، و میگن کاری که خود آقای احمدی نژاد کرد، یعنی آمد تا آمد سر کار در سال هزار و اگر اشتباه نکنم سالش اونجا ننوشته، ولی سال 1384 وقتی آقای احمدی نژاد آمدن سر کار، اون هیئتی رو که در زمان آقای خاتمی درست شده بود برای نظارت بر قانون اساسی، که در حقیقت همون زمانش هیچ کاری هم نمیتونستن انجام بدن، جور کارا متوقف شده بود، ولی همون رو هم منحل کرد و خودش به جایی رسید که خواستش که یه هیئت نظارتی رو تشکیل بده که میبینیم که با حکم شورای نگهبان به غیر قانونی بودن اقدام محمود احمدی نژاد رئیس جمهوری ایران در تشکیل هیئت نظارت بر قانون اساسی رأی داده شده. یعنی ایشون در حقیقت تو این مطلبی که تقریبا مفصل هم هست مینویسن، میگن که این مشکل قانون اساسی هست که این مسئله رو به وجود میاره. یعنی در یه جای قانون اساسی که اشتباه نکنم ماده 113، ماده 113 هست که در اونجا بعد از رهبر حق و حقوق‌های زیادی رو به رئیس جمهور در این ماده میده، که هم آقای خاتمی هم آقای احمدی نژاد میخواستن برای اون هیئت نظارتی رو که تشکیل داده بودن، میخواستن از این حق قانونی خودشون یعنی ماده 113 استفاده بکنن که بتونن یک اختیاراتی به دست بیارن که هر دو به بنبست خورد. که اگرم یادتون باشه آقای خامنه‌ای طرحی رو داده بود که میگفت به زودی نه، ولی بالاخره باید این طرح انجام بشه که بخوان رئیس جمهور رو کنار بگذارن و مجلس نخست وزیر انتخاب بکنه. یعنی به هر صورت هر رئیس جمهوری که سر کار بیاد، چه تقلبی با رأی تقلبی آقای احمدی نژاد باشه چه دیگران باشن، میگن ما این تعداد رأی مردم رو پشت سرمون داریم و باید به عنوان رئیس جمهور حق و حقوق انجام یک سری کارها رو داشته باشیم طبق ماده 113 در قانون اساسی هم که این حق و حقوق رو داریم. و به چالش میکشن آقای خامنه‌ای و قدرتشو که در هر مورد و در موارد دیگه هم همیشه این مسئله با بن‌بست روبرو شده. خب اجازه بدید که این آقای کوفی انان هم باز با آقای اسد دیداری داشتن که هر دو طرف میگن این دیدار بسیار سازنده بوده. حالا تا چه اندازه سازنده بوده واقعا خدا میدونه، برای اینکه طرحی رو که آقای انان میدن، یعنی طرح اولیه‌شون این بوده که خشونت‌ها پایان پیدا بکنه، آزادی زندانیان سیاسی باشه،
مطبوعات آزاد باشه، مردم حق اعتراض داشته باشن که هیچ کدومش انجام نشده و به این طرح یک موردم اضافه شده که یک دولت ملی سر کار بیاد باشن که راجع به مشکلات صحبت بکنن، که مخالفین میگن ما نمیخوایم بشار اسد توی این گروه شرکت داشته باشه. خود آقای اسد هم که تا همین دیدار آخری هم که داره میگه من به هیچ وجه از قدرت پایین نمیام. حالا این مسائل رو چطور میخوان آقای کوفی انان حل بکنن خدا میدونه. خب همونطور که گفتم یک ساعت در خدمتتون بودم، صحبت کردم، سرتون رو درد آوردم. برنامه یک ساعته امروز رو به پایان میبرم. فردا، پس فردا و روز بعدش برنامه ها دو ساعته خواهد بود و شاید کمی بیشتر. بنابراین برای کسانی که تکرار برنامه رو روی سایت ها میبینن، من یکی از گفتگوهای قدیمم رو هم به پیوست میگذارم که بتونید از این برنامه استفاده بکنید. خب همه شما رو با خداوند بزرگ میسپارم. از لطف و محبتتون تشکر میکنم. از پیغام های کوتاه کوتاهی که روی تلفن میذارید ممنونم و همتون رو به خداوند بزرگ میسپارم. تا فردا ساعت 12:30 کسانی که جعبه باکس جی الویز رو دارن میتونن برنامه های تلویزیون رو روی کانال 135 ببینن. با تشکر از همه شما تا فردا، خدا نگهدار.